خواب بودم خواب دیدم مردم، بی نهایت خسته و افسردم. تا میان گور رفتم دل گرفت، قلب کن سنگ لحد را گل گرفت. بالش زیر سرم از سنگ بود، غرق ظلمت سوت و کور و تنگ بود. هر که آمد پیش حرفی راند و رفت، سوره حمدی برایم خواند و رفت. خسته بودم هیچ کس یارم نشد، تشنه بودم در پی یک جرعه آب. آمدن از راه نزدم دو ملک، تیره شد در پیش چشمانم فلک. یک ملک گفتا بگو دین تو چیست، دیگری فریاد زد رب تو کیست. گرچه پرسش ها به ظاهر ساده بود، لرزه بر اندام من افتاده بود. چهره ام از شرم می شد سرخ و زرد، بار دیگر بر سرم فریاد کرد. در میان عمر خود کن جستجو، کارهای نیک و زشتت را بگو. هرچه می کردم به اعمالم نگاه، بر زبان آوردنش دشوار بود. چاره ای جز لب فرو بستن نبود، گرز آتش بر سرم آمد فرو. چون ملائک ناامید از من شدن، حرف آخر را چنین با من زدن. عمر خود را ای جوان کردی تباه، نامه اعمال تو باشد سیاه. ما که مأموران حق داوریم، پس تو را سوی جهنم میبریم. ناامید از هر کجا و دل فکار، میکشیدندم به خفت سوی نار. ناگهان الطاف حق آغاز شد، از جنان درهای رحمت باز شد. مردی آمد از تبار آسمان، دیگران چون نجم و او چون کهکشان. صورتش خورشید بود و غرق نور، جام چشمانش پر از خمر طهور. چشمهایش زندگانی می سرود، درد را از قلب انسان می زدود. بر سر خود شال سبزی بسته بود، بر دلم مهرش عجب بنشسته بود. کی به زیبایی او گل می رسید، پیش او یوسف خجالت می کشید. دو ملک سر را به زیر انداختن، بال خود را فرش راهش ساختن. غرق حیرت داشتن این زمزمه، آمده اینجا حسین فاطمه. صاحب روز قیامت آمده، گوییا بهر شفاعت آمده. سوی من آمد مرا شرمنده کرد، مهربانانه به رویم خنده کرد. گشتم از خود بی خود از بوی حسین، من کجا و دیدن روی حسین. گفت آزادش کنید این بنده را، خانه آبادش کنید این بنده را. این که اینجا این چنین تنها شده، کام او با تربت من وا شده. مادرش او را به عشقم زاده است، گریه کرده بعد شیرش داده است. خیش را در سوز عشقم آب کرد،
عکس من را بر دل خود قاب کرد. بارها بر من محبت کرده است، سینه‌اش را وقف هیئت کرده است. سینه چاک آل زهرا بوده است، چای ریز مجلس ما بوده است. اسم من راز و نیازش بوده است، تربتم مهر نمازش بوده است. پرچم من را به دوشش می کشید، پا برهنه در عزایم می دوید. بهر عباسم به تن کرده کفن، روز تاسوعا شده سقای من. اقتدا بر خواهرم زینب نمود، گاه می شد صورتش بهرم کبود. تا به دنیا بود از من دم زده، او غذای روزه‌ام را هم زده. قلب او از حب ما لبریز بود، پیش چشمش غیر ما ناچیز بود. با ادب در مجلس ما می نشست، قلب او با روزه ما می شکست. حرمت ما را به دنیا پاس داشت، ارتباطی تنگ با عباس داشت. اشک او با نام من می شد روان، گریه در روزه نمی دادش امان. بارها لعن امیه کرده است، خویش را نذر رقیه کرده است. گریه کرده چون برای اکبرم، با خود او را نزد زهرا می برم. هرچه باشد او برایم بنده است، او بسوزد صاحبش شرمنده است. در مرامم نیست او تنها شود، باعث خوشحالی اعدا شود. سختی جان کندن و هول جواب، بس بود بهرش به عنوان عقاب. در قیامت عطر و بویش می دهم، پیش مردم آبرویش می دهم. تقدیم به ساعت مقدس حضرت ولی از حجت ابن الحسن علیه السلام.